چارلز میشل رئیس شورای اتحاد اروپا روز پنجشنبه پیش از آغاز اجلاس سرانج هفت وارد هیروشیما شد. انتظار می رود رهبران هفت کشور از قدرتمندترین دموکراسی های جهان جنگ روسیه علیه اوکراین را در این اجلاس به شدت محکوم کنند و در عین زمان متعهد به حمایت مستمر خود از اوکراین شوند. آنان همچنین بالای تهدیدهای فزاینده پکن بالای تایوان تمرکز خواهند کرد و راه های کاهش وابستگی اقتصادی جهان به چین را بررسی خواهند کرد. فومیو کیشیدا نخست وزیر ژاپن رابطه با ایالات متحده را سنگ بنای صلح خواند. نخست وزیر ژاپن نشست دیپلماتیک گروه هفت را روز پنجشنبه پس از ورود به یک پایگاه نظامی در نزدیکی هیروشیما با دیدار با جو بایدن رئیس جمهور آمریکا آغاز کرد. بسیاری از محققان ژاپنی نسبت به نمایندگی محدود اجلاس سران گروه هفت کشور و دخالت این گروه در امور جهانی که میتواند بر تنش‌های منطقه دامن بزند ابراز نگرانی کردند. توموکی ایزو میکاوا محقق ویژه روابط بین الملل در مؤسسه تحقیقات منطقه‌ای دانشگاه اوکیناوا پیش از نشست امسال این گروه را به دلیل دخالت بسیار زیاد در مسائل جهان مورد سوال قرار داد. まさしくその G7というのがなんか自分たちは世界中のあらゆる問題について自分たちでこう統治するというようななんかすごくなんというかなちょっと کومیکو هابا استاد بازنشسته در دانشگاه اوی یماگاکوین از جی هفت و سازمان پیمان اتلانتیک شمالی ناتو به دلیل شعله‌ور کردن بحران دائمی اوکراین با عرضه تسلیحات انتقاد کرد. تکنی اوکراین نیوا نیشی اروپا یا امریکا کرا بوکی گا دایلیونی هایت دیر ناکا ده سنسو و سوزوکه تیر تویوکوتو وا 今後ウクライナとロシアの双方にさらに犠牲者が出るということで、これを認めるわけにはいかないと思います。世界経済の安定あるいは世界的な金融危機経済危機の回避ということは議論しても意味をなさないわけですよね。ただの政治ショーに終わってしまうと思います。 گروه هفت شامل کانادا، فرانسه، آلمان، ایتالیا، ژاپن، بریتانیا و ایالات متحده و همچنین نمایندگان از اتحادیه اروپا است.